سلام. توی این ویدیو میخوام چند تا نکته راجع به HTML که باعث میشه کداتون بهینه‌تر بشه بهتون بگم. پس پیشنهاد میکنم که این ویدیو کوتاه رو از دست ندین و با ما همراه باشید. خب شما یکی از ویدیوهای چنل پای آکادمی رو مشاهده میکنید. اگر شما هم از نکات و ترفندهای مربوط به زبان برنامه‌نویسی مخصوصا برنامه‌نویسی وب خوشتون میاد، پس حتما ما رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. حالا بریم سراغ نکته اول. حتما واسه شما هم پیش اومده که توی پروژه‌تون مثلا یه جایی میخواین یه متنی وارد کنین و میایم اونو خب به این صورت وارد میکنیم که میبینیم به این شکل در میاد. حالا اگه یه متن دیگه ای داشته باشیم که بخوایم زیر این متن قرار بگیره، معمولا همه میان از تگ BR استفاده میکنن برای این کار که اگه ما هم بیایم این کار رو انجام بدیم این هم یه متن دیگه میبینی که میاد زیرش قرار میگیره. حالا اگه اینجا بیایم توی مرورگرمون اینسپکت بگیریم، میبینیم که واسه این متنایی که وارد کردیم هیچ تگی وجود نداره، یعنی نه تو تگ پی ان نه تو تگ اچ ان، نه میتونیم بهشون استایل بدیم، نه میتونیم کلاس بدیم، نه آیدی بدیم، هیچ کاری نمیتونیم باشون بکنیم، همینجوری که هستن میمونه. اما کار بهتری که میشه اینجا انجام داد اینه که بیایم هر کدوم از این نوشته ها رو توی تگ های پی، یعنی از تگ های خود HTML استفاده کنیم و توی تگ های پی قرار بدیم. الان این دوتا متن رو اگه من قرار بدم بیام رفرش کنم، میبینیم به همون شکلی که میخواستیم در اومد بدون استفاده از BR. چرا؟ چون وقتی که الان من دوباره بیام اینجا اینسپکت بگیرم بیام روی تگ پی، میبینیم که خودش به صورت اتوماتیک دیسپلی بلاک داره و کل سطر رو میگیره برای خودش. برای همین دیگه نیازی به استفاده کردن از تگ BR نیست. این مسئله هم برای موتورهای جستجو خیلی کاربرد داره، بهینه‌تر میکنه کداتون رو، هم برای خانای بهتر کدهاتون خیلی به کار میاد. خب حالا قبل از اینکه بریم سراغ نکته بعدی، اینو بگم که ویرایشگری که من ازش استفاده میکنم ویژوال استودیو کد که حتما بعدن یه ویدیو راجع به کار کردن باهاش من نکته هایی که دربارش وجود داره براتون قرار میدم. خب نکته دوم که یه چیز ساده و مشخصیه و همتونم میدونین اینه که به ترتیب باز و بسته شدن تگ ها دقت کنین. یعنی مثلا من اگه اینجا یه تگ پی قرار بدم و توش یه متنی قرار بدم، میبینین که خب به این صورت در اومده پی اینجا باز شده، پی اینجا بسته شده. حالا من میخوام یکی از اینا مثلا این کلمه رو به شکل بولد در بیارم که خب اینو کات میکنم توی یه تگ استرانگ قرار میدم و پیست میکنم. این حالت درستشه که اگه پیست بکنم میبینین اون کلمه به شکل بولد در اومده. اما حالا به جای اینکه اول تگ استرانگ بسته بشه، میام اینجا من اول تگ پی رو میبندم بعد تگ استرانگ رو میبندم که الان اگر دقت بکنیم میبینیم که کلا اصلا به هم ریخون متنه. اینجا یه چیز شده، اینجا کلا از اینجا به بعد و کلش رو گرفته تو استرانگ قرار داده که خب میبینیم که کلا به هم ریخته. نکته بعدی راجع به استفاده درست راجع به تگ هاست. یعنی مثلا ما میخوایم یه تیتری رو قرار بدیم و زیرش هم یه متن رو قرار بدیم که خب میتونیم به این شکل عمل کنیم. یه تگ اسپن قرار میدم، یه استرانگ و توش می‌نویسم مثلا this is title. خب بعد یه متن هم میخوایم زیرش قرار بگیره دیگه، پس میایم اینجا بعد از اسپن مثلا 2 تا BR میزنیم، می‌نویسیم مثلا hello world. الان اگه رفرش کنم میبینیم که خب همونجوری که خواستیم مثلا اینجا یه تایتلی شده، زیرش هم یه متنی قرار گرفته. اما روش بهتر اینه که از تگ های درست تو جای درست استفاده کنیم که خب مثلا توی این مثال یه سری تگ های تو HTML داریم به اسم تگ های هدینگ که میتونیم کلا این کدی که نوشتیم رو به این شکل تغییر بدیم که مثلا اینجا بیایم تیترمون رو قرار بدیم، توش هم به جای بیار و اینا که تو نکته قبلی گفتیم از همین تگ پی استفاده کنیم که الان اگر رفرش کنم میبینید به همون شکل
در اومده. ببینید این که میگم از روش دوم استفاده کنین، یکی به خاطر خوانایی خیلی بهتر کده که مثلا شما اگه یه کدی زدین و بعدها باز رفتین سراغش گیج نشین، و یکی هم به خاطر موتورهای جستجو و سئو سایته. و خب الان موتورهای جستجو انقدر پیشرفته هستن که میتونن تشخیص بدن که مثلا اینجا که الان از تگ H3 استفاده شده، پس احتمالاً یه تیتری توش وجود داره. نکته بعدی راجع به لیبل در فرم هاست که بهتره ما توی اینپوت هامون علاوه بر پلیس هولدری که داریم از لیبل هم در کنارش استفاده کنیم، به این صورت که الان مثلا من یه اینپوت درست میکنم برای وارد کردن ایمیل با تایپ ایمیل، توی پلیس هولدرش هم می‌نویسم مثلا your ایمیل. الان اگه صفحه رو رفرش کنم می‌بینی که خب هیچی نداره، یه اینپوت خالیه توش هم نوشته your ایمیل که خب میتونی مثلا ایمیل رو وارد بکنیم. اما روش بهتری اینه که ما بیایم از لیبل استفاده کنیم، به این صورت که الان مثلا من اینجا یه لیبل قرار میدم، توش می‌نویسم your ایمیل و این لیبل رو بعد از این اینپوت میبندم که حالا بهتون میگم چرا. الان اگه رفرش کنم میبینید که اینجا نوشته your ایمیل، بعد اینجا من میتونم این پلیس هولدر رو تغییر بدم مثلا example@gmail.com. اینجوری خب میبینید که خیلی بهتر القا میشه به اون کاربر که مثلا بخواد ایمیلش رو وارد بکنه. اگر هم الان دقت بکنیم وقتی من روی یور ایمیل میزنم این خودش منو میندازه توی این اینپوت که میتونم خب این ایمیل رو وارد بکنم. این به خاطر چیه؟ به خاطر اینه که من این اینپوت رو توی خود لیبل قرار دادم. اگر نخواین اتفاق بیفته خب این اینپوت رو برمی‌دارین میایم بعد این لیبل قرار میدین که الان اگه رفرش بکنیم ببینید وقتی من روش میزنم هیچ اتفاقی نمیفته، بعد دستی بزنم روی این اینپوته. اما یه روش دیگه هم داره این لیبل. اون چیه؟ اینه که یه اتریبیوتی داره لیبل به نام فور. این فور توش چی قرار میگیره؟ دقیقاً آیدی همین اینپوت قرار میگیره. یعنی اینجا مثلا من بهش آیدی یور ایمیل رو میدم به لیبل، توی آیدی هم دقیقاً همین رو وارد میکنم یور ایمیل. این چیکار میکنه؟ این میاد آقا به این لیبل میفهمونه که آقا تو واسه این اینپوته ای. خب کار دیگه ای که میکنید چیه؟ اگه من الان بیام نکن دقت کنید اینپوت هنوز خارج این لیبل است، اما من وقتی روی این یور ایمیل میزنم بازم منو هدایت میکنه به داخل این اینپوته، برای اینکه خب میدونه آقا این لیبل مربوط به همین اینپوت است. نکته بعدی استفاده از تگ مین برای قرار دادن بقیه تگ ها داخل این تگ که خب این نکته بیشتر مربوط به همون قضیه سئو و موتورهای جستجو میشه و تو ظاهر خب هیچ تأثیری نداره. یعنی چی؟ یعنی مثلا من اینجا یه دیویژن اصلی دارم با کلاس مثلا مین کانتنت، خب که توی این باز مثلا یه سری دیویژن های دیگه دارم که خب دیویژن های اصلی من میشه. این میگه چیکار کن؟ میگه آقا به جای اینکه مثلا بیا یه دیویژن با کلاس مین کانتنت قرار بدی، به جای این دیویژن بیا از خود تگ مین استفاده کن. اینجا تگ مین، اینجا هم تگ مین. میگم الان مثلا من بخوام صفحه رفرش کنم تو ظاهر و اینا هیچ تأثیری نداره، فقط به خاطر همین یکی خوانایی بهتره که مثلا خودتون بعدا میام میبینید آقا تگ مین اینجا استفاده شده، یعنی اینکه خب من اینجا همه اون المانای اصلیم توش قرار گرفته. اینکه خودتون اینو میفهمید یکم به خاطر همین سئو اینجور چیزا میشه دیگه. خب نکته بعدی مربوط به اتریبیوت تگ ایمیج به اسم آلت که خیلی‌ها بهش توجه نمی‌کنن اما خب خیلی مهمه. اولین چیزی که باید راجع به این تگ بهش توجه کنین اینه که اگه مثلا یه تگ ایمیج اینجا داشته باشیم با سورس، حالا من مثلا اینجا توی این فایلی که هستم یه عکس دارم 1.jpg، همون رو قرار میدم با این داشته باشیم. الان من تو این حالت آلتو قرار نمیدم، خب میام اینجا رفرش میکنم، خب همونطور که میبینید عکس اینجا هست. حالا من میام یه کار میکنم مثلا آقا اینو میکنم 2 که وجود نداره، این عکس میبینید که اینجوری میاد قرار میگیره. خب اولین نکته که راجع بهش وجود داره اینه که اگه همینجوری فایل لود نشه من اینجا بیام آلتو قرار بدم و توش بنویسم مثلا لپتاپ، بیام رفرش کنم میبینین که کنارش این متن لپتاپ قرار میگیره. یعنی شما میتونید مثلا راجع به اون عکس بنویسین، عکسی که لود نشد مثلا این متن بیاد جاش نمایش شده بشه، یا حتی میتونید بنویسین مثلا cannot load،
یا همچین چیزی، اصلا بنویسین ارور، هر چیزی میتونین رو بنویسین که وقتی لود نشد به جاش نشون داده بشه. اما نکته قابل توجه که خیلی مهمتره بازم مربوط میشه به سئو که باید چیکار کنید. باید توی این آلت توضیحات خیلی خوبی راجع به این عکسی که قرار دادیم، من این عکس رو برمیگردونم که نشون داده بشه، توضیحات خیلی خوبی راجع بهش توی این اتریبیوت آلت بذاریم. مثلا اینجا که حالا یه لپتاپی با یه مدل، من میام اینجا مینویسم مثلا لنووو آیدیاپد زد 5070 ایمیج، مثلا اینجوری. حالا الان اینجا که تأثیری نداره، ولی خب باید توضیحاتی که راجع به این عکسی که گذاشتین توی آلت مینویسین خیلی کامل باشه، چون زمانی که کاربر یه کلمه رو تو گوگل سرچ میکنه، از اونجایی که شما این عکس رو به این متن نسبت دادین، این عکسی که شما قرار دادین هم جزو سرچ های گوگل میاد بالا و کاربر میتونه از طریق این عکس وارد سایت شما بشه. در کل نکته هایی که مربوط به سئو سایت خیلی بیشتر از این است که در ویدیوهای آینده حتما براتون قرارش میدیم. خب حالا میرسیم به نکته آخر. البته نکته که نه، بیشتر یه ترفند جالبه که میتونیم بدون اضافه کردن عکس توی کدای HTML تون بیان از این ایموجی ها استفاده بکنین. برای این کار یه سری کدای عددی وجود داره که خب آماده هستن، شما میتونید اونها رو کپی پیست کنین و ازشون استفاده کنین. مثلا من اینجا توی این تگ پی میخوام مثلا یه ایموجی خنده قرار بدم، اینجا میام اینجوری از امپرسند و هشتگ و مثلا 12 85 12 و سیمیکالن استفاده میکنم. اینو اگه سیو کنم و برم رفرش کنم، میبینین که این ایموجی خنده اینجا بر ما قرار گرفته که حالا مثلا من میخوام دستی بهش استایل بدم، بگم فون سایز مثلا 20 پیکسل، میبینین که حالا بزرگتر میشه. میتونین این کارا رو باهاش بکنین. برای که لیست کاملشون هم ببینین کافی اینجا سرچ کنین مثلا HTML ایموجی، همین سایت اول W3 Schools که باز میشه روش بزنین، هم نحوه استفادهش رو گفته اینها به این شکل، هم نحوه استفادهش رو گفته، همین که بیاین اگه پایینتر اینجا لیست کامل کل ایموجی ها وجود داره که مثلا کداشون هم اینجا قرار داره. مثلا اگه من بیام اینو الان 91 94 رو کپی کنم اینجا، میبینید که اینجوری قرار میگیره. روش استفادهش هم که گفتیم دیگه، میان این کد رو کپی میکنین توی یه تگی که بشه توش تکست قرار داده، نه مثلا بیان تو تگ ایمیج یا تو هر چیز دیگه که مربوط به تکست نیست وارد کنین، هر تگی که میشه توش نوشت، میان اینجا از یه امپرسند یه هشتگ اون کده و یه سیمیکالن، اینو اگه سیو کنین و به این رفرش بکنین، اون ایموجی مربوطه براتون نمایش داده میشه. خب این بود نکات مربوط به HTML برای این ویدیو. امیدوارم واسهتون مفید بوده باشه. اگر علاقه‌مند به این موضوعات هستید، ما هر هفته 1 الی 2 ویدیو مربوط به نکات برنامه‌نویسی تو زبان‌های مختلف یا حتی فریم‌ورک‌های مختلف صحبت می‌کنیم که میتونیم با دنبال کردن ما از این ویدیوها بهره مند شید.